سلام، من حسام هستم و امروز قراره که لپتاپ هواوی میت بوک ایکس پرو 2019 رو با هم جعبه گشایی بکنیم. انقدر که قیمت لپتاپ و افزایش پیدا کرده خیلی مهمه که اون لپتاپی که میخرید ارزش خریدش بالا باشه. سعی میکنم بهتون کمک بکنم که این اتفاق بیفته. میتونید این لپتاپ رو با قیمتی اولوش 35 الی 40 میلیون تومان توی تیر ماه 1400 که من دارم این ویدیو رو رکورد میکنم بخرید. با یه سی پی یو i7 نسل 8 عرضه میشه به اضافه کارت گرافیکی انویدیا MX 250 که همین نکته اون رو متمایز میکنه نسبت به بقیه اولترا بوک ها، مخصوصا لپتاپ های مکبوک پرو عنوان اپل که بسیار لپتاپ های خوبی هستند، یا اگر برند مایکروسافت علاقه‌مند هستید سرفیس لپتاپ 3 یا رقیب جدی برای این لپتاپ میتونه حساب بشه. ورژن های مختلفی هم داره، 2020 داره، با رم 16 داره، با رم 8 داره که خودتون باید بگردید اونی که به نیازتون بیشتر نزدیکه برید سمت اون. از طراحی اون شروع میکنم. بسیار شباهت زیادی به لپتاپ های اپل داره. نوع کیبوردش، ترک پدش، خود شاسی لپتاپ انگار که کپی لپتاپ مکبوک پرو اپل و خیلی خوشگله، خیلی زیبا طراحی شده. لوگو هواوی رو اینجا میتونید ببینید. وزنش 1.3 کیلوگرم و 14.6 میلیمتر ضخامت اونه که اون رو بسیار نازک میکنه، قشنگ قابل حمله. شارژر 65 واتی هم همراه با اون عرضه میشه که 2.5 ساعت طول میکشه لپتاپ رو بخواید کامل باهاش شارژ بکنید. 10 ساعت تا 12 ساعت هم زمانی که بهتون میده. حالا بعدا برمیگردم بهش، ولی خب از بابت طراحی و دیزاین جوری دیزاین شده که به راحتی قابل حمل باشه. پورت شارژش هم USB Type C، بنابراین اگر گوشیتون هم پورتش USB Type C دیگه لازم نیست که دو تا شارژر ببرید. با همون شارژر هم میتونید لپتاپتون هم گوشیتون رو با هم شارژ بکنید. برای تست مرغوبیت لپتاپ در اون رو باز میکنید. میبینید که با یک انگشت بدون اینکه بخواد فشار زیادی به خود بدنی اون وارد بشه یا بلند بشه باز میشه. نشانه مرغوبیت اونه. یه صفحه کلید داریم که دقیقاً ما رو یاد مکبوک پرو اپل میندازه، ولی حس خوبی داره. نه مثل لپتاپ های لنوو که خیلی عمق زیادی دارن کلیداش، ولی تایپ کردن رو اون لذت بخش و مطمئنم راضیتون میکنه. یه دکمه روشن خاموش کردن داریم که سنسور اثر انگشت هم همونجا قرار گرفته برای ورود امن به لپتاپ و یه ترک پد گنده که میتونید خیلی راحت باش کاراتون رو انجام بدید و به نظر من توی لپتاپ ویندوزی میتونه یکی از بهترین ترک پد ها باشه. البته خودتون میدونید که ترک پد های اپل یه جایگاه ویژه‌ای دارن چون کیفیتشون واقعا بالاست. ساخت مکانیکی داره کلیداش، به خاطر این موقع اسکرول کردن ممکنه یه نویز ریزی رو هم بشنوید که خب خیلی اذیت کننده نیستش. اسپیکرها رو داریم که کنار صفحه کلید قرار گرفتن و صدای واقعا بالایی دارن. مخصوصا اون دوتا اسپیکری که از کنار شوت میکنن بسیار صدای بالایی رو دارن. توی بالاترین ولوم هم دیستورت نمیشن. برای اونایی که صدا و اینکه لپتاپشون اسپیکرهای خوبی داشته باشه پارامتر مهمیه، میتونه این لپتاپ یه گزینه جدی براشون باشه. میرسم به صفحه نمایشش. یه صفحه نمایش با حاشیه خیلی نازک داریم. یکی از دلایلی که تونستن به این درجه از حاشیه نازک برسن حذف کردن وبکم و آوردن اون بین دکمه های F6 و F7 که یه کلید رو که فشار میدید وبکم پاپ آپ میاد بیرون. موقعی که این لپتاپ عرضه شد فکر می‌کردم که عجب کار خلاقانه‌ای رو انجام داده هواوی، ولی موقعی که استفاده کردم ازش دیدم که نه، اون زاویه‌ای که وبکم داره شما رو میگیره از پایین خیلی خوشایند نیست، مخصوصا توی مکالمه تصویری انگار که طرف مقابل از پایین داره شما رو نگاه میکنه. و اینکه اگر روی صفحه نمایش بود میتونستید با تغییر دادن زاویه‌اش بهترین موقعیت رو انتخاب بکنید که چنین امکانی توی این وبکم وجود نداره. تنها مزیتش اون حریم شخصیه که میتونید با بستنش دیگه خیالتون راحت باشه که هیچ اتفاقی نمیفته. رزولوشنش هم 1 مگاپیکسل، خیلی کیفیت بالایی نداره. برمیگردم به صفحه نمایش. رزولوشن 2000 در 3000 پیکسلی رو داره. نسبت ابعادش 2:3، یه ذره از اون 16:9 سنتی قدش بلندتره، باعث میشه که بتونید کارهای خلاقانه بیشتری روش انجام بدید. اگر با فتوشاپ کار میکنید، اگر وب براوزینگ رو انجام میدید، توی وب میخواید بچرخید، حجم بیشتری از اون صفحه رو میتونید ببینید، کمتر اسکرول بکنید، کمتر صفحه رو ببرید پایینتر. اینا کمک میکنه که خیلی راحت‌تر بتونید با لپتاپ کار بکنید. فقط تنها ایرادش اینه که موقع تماشای ویدیو ممکنه بالا و پایین صفحه نوار مشکی رو ببینید که به نظر من خیلی آنچنان نکته منفی هم نیستش.
ولی از بابت رنگ، از بابت پشتیبانی از فضای sRGB که 100%، اونایی که کار طراحی گرافیکی انجام میدن برای عکاسا، کسایی که با عکس سر و کار دارن، با ویدیو سر و کار دارن، رنگای بسیار خوبی بهتون میده. یا حتی برای اونایی که فیلم زیاد تماشا میکنن، برای اونایی که عکسای زیادی رو در طول روز میبینن، خیلی رنگای خوبی رو بهتون میده، خیلی تصویر شارپی رو بهتون میده. روشناییش هم که 450 نیته، قشنگ روشنه و واقعا یه صفحه نمایش با کیفیت رو هواوی اومده توی این لپتاپ ازش استفاده کرده. باید دقت بکنید که صفحه نمایش این لپتاپ به صورت لمسیه، اما چون 2:1 نیست که صفحه نمایشش بخواد کامل باز بشه یا جدا بشه، به نظر من خیلی آنچنان کاربردی نیستش. پورتایی که هواوی برای این لپتاپ در نظر گرفته 2 تا USB Type-C سمت چپ، یکی از اونها برای شارژ کردن استفاده میشه، اون یکی از تاندربولت پشتیبانی میکنه. سمت راست هم یه دونه پورت USB Type-A داریم که به نظر من خیلی به درد میخوره، چون هنوزم که هنوزه کلی گجت داریم که پورتشون USB Type-A دیگه لازم نیست که از مبدل استفاده بکنید، راحت میتونید دیوایساتون رو متصل بکنید. یه جک 3.5 میلیمتری هم اینجا قرار داده شده برای خروجی صدا، برای خروجی تصویر، ولی مجبورید که از دانگل استفاده بکنید که مثلا USB Type-C به HDMI باشه، بتونید از این لپتاپ تصویر بگیرید. میرسم به عملکرد این لپتاپ. راجع به طراحی کافیه. CPU i7 8565U توی اون استفاده شده، بسیار CPU خوبیه، ولی جوری که اون برند میاد اون CPU رو خنک میکنه بسیار نکته مهمیه. این لپتاپ یه دونه فن داره که خب یه مقدار داغ میکنه موقعی که بهش فشار میارید، قشنگ حس میکنید که لپتاپ داره گرم میشه. از اون ور کارت گرافیکی انویدیا MX250 با 2 گیگابایت حافظه توی اون استفاده شده که خیلی نباید انتظار زیادی رو ازش داشته باشید. میتونید گیمای سبک رو روش اجرا بکنید، اما موقع اجرا کردن گیمای سنگین خیلی لگ داره و اونقدری که باید راضیتون نمیکنه. حتما به این نکته توجه بکنید. انقدرم گرم میکنه، مخصوصا این کلیدای W, A و S و D موقع گیمینگ خیلی داغ میشن، انقدر داغ میشه که اصلا نمیتونید دستتون رو بذارید روش. پس بنابراین لپتاپ گیمینگ نیست، اما میتونید گیم‌های لایت روش اجرا بکنید. از بابت اجرا کردن اپلیکیشن ها و نرم افزارهای مختلف هم من پریمیر و فتوشاپ و ایلوستریتور و اینا رو تست کردم. یه مقدار موقع کار کردن با پریمیر داغ میکنه. حتما باید از کولپد استفاده بکنید که اون دمای CPU رو پایین نگه دارید، ولی موقع کار کردن با فتوشاپ و ایلوستریتور مشکل خاصی نداشتم. اگر نه سبکتر از این میخواید با لپتاپ کار بکنید، مثلا در حد نرم افزارهای آفیس یا چنین نرم افزارهایی، هیچ مشکلی رو نخواهد داشت. باید دقت بکنید که این ورژنی که دست من 8 گیگابایت رم داره و با 512 گیگابایت حافظه داخلی عرضه میشه از نوع SSD. SSDش M2 NVMe. راجع به این دوتا واژه یه توضیح خیلی سریع رو بهتون بدم. به شکل اون SSD جدید که مثل یه بورد میمونن M2 میگن و اگر از پروتکل NVMe پشتیبانی بکنه با سرعت خیلی بالاتری نسبت به SSD های معمولی میتونید اطلاعات رو روش بنویسید یا ازش بخونید که این اتفاق توی این لپتاپ افتاده. یه SSD NVMe M2 خیلی سریع برای اون در نظر گرفته شده که به نظر من خیلی اتفاق مثبتیه. خوشبختانه ویندوز 10 پرو روش نصب شده به صورت پیش‌فرض و اگر برید توی سایت مایکروسافت ببینید جزء اون CPU هایی هستش که ویندوز 11 هم برای اون آپدیتش به صورت رسمی عرضه میشه و میتونید به راحتی به خاطر اینکه ویندوز اورجینال روی اون نصب شده آپگرید کنید به ویندوز 11 و از امکانات باحال اون هم استفاده بکنید. یادتون نره که داشتن ویندوز وقتی که از جعبه بازش میکنید خیلی کمک میکنه تا اینکه برید خودتون یه ویندوز پیدا بکنید، نصب بکنید، درایوراش رو پیدا بکنید. با اینکه از روی جعبه که در میارید واز میکنید، شروع به استفاده میکنید و لذت میبرید از اون درایورهایی که به صورت پیش‌فرض خود هواوی روی اون یا برند دیگه روش نصب کرده. بیشتر از این که بخوام بگم یه لپتاپ با عملکرد پردازشی فوق‌العاده است، قابل حمل بودن اون و صفحه نمایش خیلی جالبی که داره جلب توجه میکنه. کیبوردش بکلیت، یعنی جایی که نور کمه روشن میشه و بهتون کمک میکنه که تجربه تایپینگ بهتری رو داشته باشید. و اگر از گوشی‌های هواوی هم استفاده میکنید، یه هواوی شیر داره که میتونه در واقع اطلاعات رو بین گوشی و لپتاپتون منتقل بکنه که خب کاش که برای بقیه برندها هم این اتفاق میافتاد. یه نکته هم که در مورد لولای این لپتاپ وجود داره، درسته که خیلی خوش ساخته، ولی من شخصا ترجیح میدادم که کامل فلت تا 180 درجه باز بشه که خب چنین اتفاقی توی این لپتاپ نیفتاده. خب بعد در نهایت بهتون بگم که هواوی میت بوک ایکس پرو یه گزینه خوب برای اونایی که به مک بوک ها علاقه‌مندن اما دوست دارن سیستم عامل ویندوز رو روش تجربه بکنن. انقدری که این لپتاپ شبیه مک بوک، هم کیبوردش هم ظاهرش
پورتاش هم که یه ذره از اون کاملتر USB تایپ A اینور گذاشته که به نظر من خیلی جا به درد میخوره. تنها نکته‌ای که یه ذره به نظرم عجیب غریبه داشتن کارت گرافیکی مجزایی که اونقدری که باید نمیاد خودشون نشون بده و توی گیما باهاتون همراهی بکنه. گفتم در حد لایت میتونید گیمینگ رو باش تجربه بکنید. از اون ور ماجرا یه صفحه نمایش واقعا عالی براش در نظر گرفتن که برای کسایی که کار گرافیکی میکنن میتونه گزینه بسیار خوب باشه با توجه به اون باتری با ظرفیت مناسبش که تا 10 ساعت باهاتون همراهی میکنه و شارژر خیلی جمع و جور رو با نمکی که باهاش عرضه میشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. نظر شما راجع به اولترا بوک ها چیه و توی کامنت ها برای من بنویسید که کدوم یکی رو انتخاب میکنید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.